بیا بهت بگم چطور تو 2 دقیقه گل لاله میدوزم. وقتی که طرح رو روی یک لایه آب شونده کشیدم و با کوک به کلاه متصل کردم، از قسمت پایین یک کوک ریز میزنم. کوکمو خیلی سفت نمی کنم چون میخوام نخمو از زیر این 2 کوک عبور بدم. برای قسمت بالا هم همین کوکو انجام دادم و بعد از این از کنار یکی از این کوکا سوزن رو میارم بیرون. چند دور این کار رو تکرار میکنم تا به اون اندازه‌ای که دلم میخواد برسه. سعی کنید زیاد نختتون رو سفت نکنین که دوختتون یک حالت شل و برجسته تر و قشنگ تری داشته باشه. اگر دنبال آموزش های کوتاه هستی که حوصله سربر نباشن، کانال منو سابسکرایب کن و این ویدیو رو لایک کن و برام کامنت بذار. دوختم رو اینجا تموم میکنم و میرم سراغ گلبرگ بعدی و اونم به همین شکل انجام گلبرگ بعدیش رو هم به همین شکل میدوزم تا گلمون کامل بشه. برای پر کردن قسمت وسط گلبرگ ها من از رنگ مشکی استفاده کردم. حالا نوبت دوخت برگه. برای دوخت برگ من اول یک کوک بزرگ وسط و به عنوان نوک برگم ایجاد میکنم و بعد 2 طرف اون رو پر میکنم. اینم نتیجه کار. حالا چند دقیقه توی آب ولم قرارش میدم تا این لایه آب شونده هم آب بشه و نتیجه کارم معلوم بشه.